अखियां नजर कोई आवे ना अखियां नजर कोई आवे ना अखियां तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियां तू दिसदा نه خیر حاج خانم نه خیر اصلا اینطور نیست خدا نکنه ما چطور میتونیم چنین گستاخی کنیم حکم شما روی 2 چشام اما چی کار کنیم ما هم خواستمونو پیش شما آوردیم هم آبرو و احتراممونو از شما میخوایم اگه به ما باشه حتی نمیخوایم همسایمونم باشه اما چی کار کنیم مجبوریم خونه خودمونه نمیتونیم ترکش کنیم وسیله آبرو و احترام برای هممون ذات پاک حضرت پیامبرمون صلی الله بودش بدون شک اینو که شما قبول دارید نه؟ بله بدون شک ایشون با ازدواج دختر مشون با حضرت زید ابن حارث موافقت کردن درسته که از اعضای صحابه اش بود اما در اصل از قبیله بردگان بود نه؟ بله شما کاملا درست فرمودین اما موضوع رسم و رسوم فامیل نیست حاج خانم مامان اون پسر بی نهایت گستاخ بی ادب بی نماز و زن بی ایمانیه حالا من چی بهتون بگم که چطور در مورد شما و خانوادتون حرفای مزخرف و بیهوده میزنه با یه مرید شما تو اون خونه چطور رفتار میکنه وقتی به عاقبت این دختر فکر میکنم مریض میشم از خورد و خوراک و همه چی مونده تفلک همش گریه میکنه توبه و طلب آمرزش میکنه و اون پسر از بچگی از اون پسر متنفره بدش میاد وقتی اونو میبینه یا اسمشو میشنوه قبلا که خیلی ازتون حرف میزد اما از وقتی شنید شما میاین تو اتاق خودشو حبس کرده من بهش گفتم که باید به دیدن خانم بیای اما گفت مامان من نمیخوام جلوی حاج خانم برم ایشون نگران میشن میتونن از صورتم بخونن میتونن غم چهرمو ببینن فقط میخوام برام دعا کنن و هرچه صلاحم همون بشه بیا یه ذره بخور نمیخوام داداش هارون دختر با این شجاعت به دست میاری آرامش پیدا میکنی نمیخوام بخورم داداش باشه پس یالا چشاتو ببند چرا؟ چشاتو ببند دیگه داداش هارون ای بابا پاکش نکن دیگه پاک نکن وگرنه شجاعت از دست میدی نمیتونی از این امتحان سر بلند بیرون بیای استغفار من تونستم تمام ماجرا رو فیصله بدم فقط مونده تو حرف آخر رو بزنی داری چی کار میکنی مراقب باش دختر دیوونه سکوت باش دیگه دختر برو اونو بیار چقدر دیگه باید منتظر بمونن سنمو بهش حرف یاد میده و اونو میاره اینجا میدونین که نمیخواد این فصلت سر بگیره درسته؟ ولی من فکر میکنم که حاج خانم فهمید اون داره بهش دروغ میگه منم همین فکر رو میکنم اومد زود باش بیا سلامون علیکم علیک سلام ببین گلسوم چای اون برگذاشته شده من میخواستم از دست تو چایی بخورم برو واسه حاج خانم چایی درست کن یالا برو مامانت میگفت که این روزا خیلی غمگینی درست حسابی غذا نمیخوری آره ببینین چقدر رنگ پریده شده چی شده گلسوم؟
چرا اینقدر ناراحتی؟ چقدر شکر کافیه؟ همینقدر که ریختی کافیه. تو که از معلمت خیلی تعریف میکردی. آره اون خیلی خوب درس میده. واسه همین مجبور شدیم بچه ها رو بفرستیم پیشش درس بخونن. تو بگو، تو در مورد معلمت چه نظری داری؟ من راجع به معلمم چطور میتونم چیز بدی بگم خانم؟ آها، پس من در نظر بگیرم مامانت هرچی که گفته راسته. معلمت خیلی آدم بدیه، ولی تو نمیتونی بدیش رو بگی، نه؟ راستش اون خیلی سختگیره. تو کلاس کسی رو به آسونی نمیبخشه. و پسرش خیلی بی‌لیاقته. حالا هم میخوای اینو بگی، نه؟ گلسوم، این زندگی توی دخترم. من اینجا اومدم خواستگاریت و تو آزادانه جواب تو بگو. آره حرف دلتو بزن. گلسوم، به من نگاه کن و حرف دلتو بزن. من اینجا اومدم شخصا جواب تو بشنوم. همه چی رو خودتون میدونین خانم. شما بهتر میفهمی. من بهت گفتم که منو فراموش کن و حرف دل خودتو بزن. نترس عزیزم. از لحاظ شرعی رضایت تو از همه چیز مهمتره. رسم و ازدواج خانواده و استخاره ما همش بعد از رضایت تو میان. آفرین. بگو. خب حرف بزن دیگه. هرچی تو دلت هست بگو. حاج خانم، شاید گلسوم میخواد باهاتون تنها حرف بزنه. مگه نه گلسوم؟ نه خیر. هرچی میگه باید جلوی جمع بگه. شما هر تصمیمی که بگیرید من قبول دارم. تو تصمیم خودتو بگو. گلسوم، من از تو جواب میخوام. آره یا نه؟ آیا تو میخوای با بلال ازدواج کنی؟ بله. حاج خانم داره تصمیم خودتو میپرسه. خب منم تصمیممو گفتم مامان. رابه، شما دوتا برین تو. بهتون گفتم که شما دوتا برین تو. مینو، بریم تو. ظرفا رو جمع کن. بریم دیگه، بریم. تو از اون متنفری؟ تو بهش لعنت میفرستی، حتی توفم نمیندازی. مگه نه؟ همینو به من گفته بودی؟
ولی الان چی کار کردی؟ تو روی من توف انداختی جلوی حاج خانوم؟ اونو دوست داری نه؟ از من نمیتونی پنهون کنی. من از چشات میخونم. واسه اون ولگرد منو تأخیر کردی ها؟ نه خیر مامان، نتونستم تو روی حاج خانم نه بگم. نه واسه اینکه حرف دلت بود. اون میدونست، واسه همین واقعیتو میخواست. منم تعجب کرده بودم که اون احمق چطور تونسته به خواب شیخ بره. تو اونو رسوندی خودت. همه اون عشق رو از وجودت میکشم بیرون. این هیچ تقصیری نداره. هرچی که الان شد کار من بود زندایی جان. تو کردی؟ کار تو بود؟ آره کار من بود. من کاری کردم که به دایی جان حرف بزنه. من بهش گفتم شما میخواین این به زور نبگه. این به گفته دایی جان بله رو گفت. مور تو هستین آوازی احمق. تو که وجود خودت نحسی تو مامان بابا تو کش. حالا میخوای خونه منو خراب کنی؟ زندایی جان گمش از اینجا برو. میگم از اینجا برو. زندایی جان برو میگم از اینجا برو. این کارو نکنی زندایی جان. از اینجا گم شو. از کی بینتون یه چیزی هست؟ از کی؟ یالا بهم بگو. تو اونو صدا زدی یا اون خودش اومده بود؟ داداش هارون راست میگه. به گفته ای بابا من نتونستم نه بگم. به بابات کی گفته بود که میخوای جواب منفی بدی؟ من همه اون عشق از وجودت میکشم بیرون. احمق. इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर सारा इश्क दाता चंगेरा इश्क ते आतिश दो में ऐन बराबर सारा इश्क दाता الو گلسوم، من باورم نمیشه که تو مال من شدی، اونم برای همیشه. اون دیوونه سرکش لجباز که تا دیروز اسباب بازیشو بهم نمیداد الان کلا مال من شده. همون دختری که تا دیروز حتی بهم نگاهم نمیکرد الان برای همیشه شده شریک زندگی من. مگه نه گلسوم؟ گلسوم چرا داری گریه میکنی؟ این اشک خوشحالیه یا گلسوم بهم بگو موضوع چیه؟ مامانم همه چیزو فهمید. خب بذار بفهمه. حالا دیگه همه چی تموم شده، هیچ کس نمیتونه کاری بکنه. اون منو میکشه. تو دیگه امانت منی. اگه کسی به چپ چپ نگاه کرد من زندهش نمیذارم. تو مگه نمیتونی مامان واسه این ازدواج چه شروطی گذاشته؟ میدونم. خب مجبوریم همه عمر اونجا بمونیم. وقتی من به خاطر تو میتونم پیش پای شیختون بیفتم، فقط با یه حرف تو من میتونم دستتو بگیرم و از اونجا با هم دیگه فرار کنیم. و دارم بهت میگم هر جا تو بری من با سر میام اونجا. گوش کن بیلو، قبل از اینکه تو بخوای جایی بری من تو رو خاکت میکنم. منو میشناسی نه؟ دیگه همه ی عمر تو پیش پای جناب شیخ میافتی و این بی غیرت خدمتکاری حاج خانومو میکنه. اون دختره از پسر شجاع‌تره. اگه من یه ذره حس می‌کردم اون ضعیفه، همونجا این ماجرا رو تموم می‌کردم. من اونو خیلی خوب امتحانش کردم، میدونم. اون دوتا چطوری میخوان اینجا زندگی کنن؟ این چه سوالیه حبیب الله؟ اونا مریدمون هستن. برای من مریدا به دو دسته تقسیم میشن.
یا اونا به خاطر اعتقادشون به همون خدمت میکنن یا واسه رسیدن به خواستشون تو درگاه ما میان میشینن. اونا توی این خونه به عنوان یه عضوی از خانواده زندگی میکنن. راستش رو بهت بگم، تا به امروز خوشحالی رسیدن به خواسته ها رو فقط تو صورت مریدامون دیدم، اما امروز برای اولین بار خوشحالی رسیدن به خواسته یکی دیگر رو خودم احساس کردم. حبیب الله، من از اون دختر خیلی خوشم میاد. اون خیلی دوست داشتنیه. برای من مثل خواهر کوچیکمه و خیلی دختر صاف و ساده ایه. دور و اطرافم همش مریدا و خدمتکارام هستن. خداوند بهم خواهر نداد و به خاطر جایگاه خانوادگیم نتونستم دوستی پیدا کنم. خانم شما هر نسبتی که میخواین با اون دختر داشته باشین مبارکتون باشه. میمونه حرف اون پسر. پیش من اون پسر به جز یه مرید بودن دیگه جایگاهی نداره. من بهتون گفته بودم دخترمون خونه مهرنگار نباید زندگی کنه. اما دختر ما پیش جناب شیخ چه جایگاهی میتونه داشته باشه؟ چه جایگاهی بهتر از این میتونه باشه که به عنوان عروس جناب شیخ داره میره. اونجا میره خدمتشون میکنه. مواظب خونه حاج خانومه دیگه. اون میخواد چی کار کنه؟ در ضمن اون پسر که مفخوره، هیچ کار و باری هم نداره. خوب میشه براش که به جناب شیخ خدمت کنه. اما زنده داشت، اگه شرط دومات سرخونه بودم میذاشتی بهتر بود. به همه یه کارای خونه میرسید. هارون بیچاره رو نگاه کن، یه پاش تو خونه است، یه پاش تو مغازه است، به هیچ کاری هم نمیتونه برسه. آره والا، یه ذره مغازه داری رو یاد میگرفت، من واسهش مغازه جدید میگرفتم. تو به شما دوتا به جز مغازه داری به چیز دیگه ای فکر نمی کنین. شما اصلا غیرت و آبرو نداری. زنده داشت کاملا درست میگه. مگه این ممکنه؟ مردم شک نمیکنن؟ اون که یتیم و بیخونه و بدبخت نیست. گلسومم که تنها دختر این خونه نیست که با رفتنش خونمون خالی بشه. مردم هزار جور حرف در میارن، بعد کاملا به یقین میرسن که این ازدواج با عشق بوده. شما مهرنگار رو نمیشناسین که اون چه جور زنیه. من نمیخواستم دخترمو با دست خودم خونه اون زنه بفرستم. راستش خانده داشت، زنده داشت خیلی کار عاقلانه ای کرده. هم حرف جناب شیخ و زمین انداخت، هم آبروی خانواده‌اش رو حفظ کرد. این که درسته، اما دخترها از خونه باباشون به خونه خودشون برن خیلی بهتره. اونم باید خوشحال باشه. بیچاره چه تقصیری داره؟ تقدیرش همینه. ما نمیتونیم عوضش کنیم. در ضمن خانده داشت، شما اصلا نگران نباشین. حاج خانم خیلی خوب حواسش به گلسومه. شما نمیدونین اون خیلی گلسومو دوست داره. اصلا با گلسوم حرف زدی؟ اون خوشحاله؟ آره معلومه، چرا خوشحال نباشه؟ میدونین چیه؟ اینجور ازدواج فقط تو تقدیر آدمای خوششانسه. مجید داداش، از این حرف دومات سرخونه خیلی خوشم اومد. میدونی به هارون میگم تا به جناب شیخ این حرفو برسونه. بله داداش. هر کی هر چی دلش میخواد بذار بگه. اگه بخوایم نگران حرف مردم باشیم، مردم همیشه یه چیزی برای گفتن دارن. شما دارین چی کار میکنین؟ میخواین حقوقتون رو باهاش شریک بشین؟ اصلا معنی دومات سرخونه رو میدونین؟ دختر مقام پسر رو میگیره. خونه، اموال، کاروبار. اون تو هر چیزی باهاتون شریک میشه به اسم گلسوم. برای شما بهتر همینه که اونو بذارین همونجا خونه شیخ بمونه. بذارین همونجا خدمت کنه. اگه اونو بیارین اینجا، پس یه روزی شما رو مجبور میکنه بهش خدمت کنید.
شما اینجا چی کار میکنین؟ بالاخره کار خودتو کردی. مامان اگه اومدین که بیا بروم کنین پس بهتره بریم بیرون، هرچی دلتون میخواد به من بگی، اما اینجا آبروداری کنین، وگرنه مریدای اینجا میفهمن که من به خاطر اعتقادم نه بلکه به اجبار به اینجا اومدم. من اینجا اومدم که به همه بگم ایمان تو قویه و عقیده تو ثابته. سلام علیکم. خادمه، بله حاج خانم. من بهتون گفته بودم که ازشون با عزت و احترام پذیرایی خانم من که بهشون گفتم. حاج خانم جایی که جایگاه همه همونجا میشینم. شما برین براشون شیرینی بیارین. چشم خانم، الان میارم. خیلی مبارکتون باشه، نامزدی پسرتون. مبارک شما باشه حاج خانم. من که حقی ندارم. شما برای اون دوتا دعا کنید. خدا کنه اونا همیشه زیر سایه شما بمونن. خواهش میکنم بیاین اینجا بشینین. نه خیر حاج خانم، اگه میتونستم کنار شما بشینم پس چرا مراسم خواستگاری بلال باهاتون نبودم؟ پس شما به این دلیل اینجا نیومدین؟ همین یه دونه پسر رو دارم، واسه یه خوشحالیش حتی جونمم فدا میکنم. میدونین که چه شرطی گذاشتن؟ پسر شما از شما جدا میشه، اونم قبل از ازدواج، و با زنش میمونه. اشکالی نداره، هر جور که اون خوشحال. منم به خاطر شوهرم خونه پدر و مادرم رو ترک کرده بودم. ولی تو مراسم ازدواجشون که شرکت میکنید. بله حاج خانم، در جمع خادمینتون منم شرکت میکنم. ما این جمعه مراسم براشون میگیریم. هرچی شما امر بفرمایید. اگه اجازه بدین قبل از اون میخوام یه مجلس تو خونه خودمم برگزار کنم واسه یه برکت این ازدواج. بفرمایید. شما حاج خانم خونه من دعوت کردین؟ باید بیای و همه تدارکاتو ببینی. ولی آخه چرا مامان؟ واسه خوشحالی تو میخوام برای دعای خیر و برکت بکنم. مامان همینجا هم میتونین دعا کنین. چرا؟ من اینقدرم حق ندارم؟ مامان شما همه چی رو دارین به هم میریزین، چه کاریه؟ من دارم همه چی رو به هم میریزم؟ وقتی به دنیا اومدی تو همه محل شیرینی پخش کردم، تو مراسم عقیقت
به همه محله غذا دادم. هر جشن تولد تو مثل یه جشن عروسی برگزار می کردم. حتی اون روزایی که پیش من نبودی. اما الان تو بزرگترین شادی زندگیت من مثل یه زن بیوه و بدون فرزند دم در خونه وایسم و تو رو ببینم که از جلوم رد میشی. مامان، اینا چیزایی نیست که خوشتون بیاد. شما همیشه از این چیزا دوری میکردین. به خاطر من به خودتون فشار نیارین. مامان، تو ازدواج من شما نباشین پس کی میخواد باشه؟ فقط بذارین که اون وقت مناسبش بیاد. از چیزی که میترسی اتفاق نمیافته پسرم. تو نگران نباش. حتی بیشتر از طاهره من جلوی اون حضرت شیخت سرخم میکنم. من خودم رو راضی کردم. منم از همون مادرایی هستم که برای بچه خودشون طلب خیر میکردم. میرو خیلی زود جواب بده. 2 به علاوه 2. آبجی شما دارین ازدواج میکنین نه؟ میرو چند بار بهت گفتم سرت به کار خودت باشه. بنویس 2 به علاوه 2. بعد از ازدواج دیگه دانشگاه نمیرین نه؟ میرو وقتی این سیلی رو بزنم اون وقت میفهمی که باید مشقاتو بنویسی. آبجی منم میخوام ازدواج کنم. تو خونه خیلی حوصله‌ام سر میره. میرو اینو بنویس 2 به علاوه 2 چند میشه وگرنه میزنمت. گلی نه تو گلسوم داداش بلال تماس گرفته. تو برو من میام. ای بابا برو حرف بزن دیگه. چرا ناز دختر میکنی؟ بذار اون مشقشو بنویسه. هیچی من بلد بهش میگم نیست. تو برو حرف بزن. خیلی خوب میرو کجا بودی؟ درس خودتو که فاتحه‌شو خوندی. حداقل 2 کلم به این درس بده. قسم میخورم اگه میدونستم که تو به بهونه درس این دست گلو به آب میدی تو رو به جای مدرسه حوزه علمیه میفرستادم. من چیا که فکر نمیکردم. دخترم درس میخونه، تحصیلات عالیه میگیره، معلم میشه. اون معلم دوست داشتنید مهرنگار که اینقدر به خودش مینازه. میخواستم بهش بگم که تو خانواده ما هم این توانایی هست. واسه همین رو دلم سنگ گذاشتم و تو رو خونش فرستادم. اما اون بی‌حیا همه حق بازیای خودشو بهت یاد داد. من واسه این خانواده زرگر رو قبول داشتم چون اونا با درس خوندنت مشکل نداشتن. نمیدونم اون طول سگ چی بهت. مامان اگه من فاتحه درس خودمو خوندم پس شما چی میخواین؟ که درسای میرو هم فاتحهش خونده شی؟ شما هر چی میخواین بگین، هر سرزنشی میخواین بکنین، ولی تو تنهاییتون. الان نمیدونین حرفاتون چه تأثیری روی این بچه میذاره. به خیلی نگران داداشت شدی ولی نگران آبرو و احترام ما نشدی؟ مامان شما واسه میرو هر چقدر که نظر میدین، هر چقدر صدقه میدین منم حساب کنین. منو صدقه سر این فکر کنین و یه جای بندازین دور. چون که من مثل مهرنگار شدم، ولی نذارین این بیلو بشه. سلام خاله. علیک سلام. مبارک باشه عزیزم. خیلی خیلی تبریک میگم. خوشحالی دنیا نصیبت بشه. طاهره، اینم شیرینی دخترت. به تو هم خیلی خیلی تبریک میگم. میرو یالا برو تو بازی کن. برو ببینم. وایسا پسرم وایسا. من برای تو شکلات جداگونه آوردم. آره برو. بگیر طاهره. شیرینی شادی رو رد نمی کنن. کی گفته به تو من خوشحالم؟ تو هم که کیک فرستاده بودی. اون پیام بود که فرستادم واسه گفتن اینکه تو به این وصلت هیچ ربطی نداری. ارتباط دارم طاهره.
شاید به خاطر بلال نه، ولی به خاطر گلسوم که دارم. ما نسبت شاگرد و معلمی داریم. من مادر معنویشم. آره خیلی خوب اینو فهمیدم. همه ی اخلاقش درست این خودته. روحشو اغوا کردی. این کاملا به تو رفته. نه خیر طاهره، نه خون تو تونست کاری بکنه و نه من روحشو اغوا کردم. برای همینه که خیلی دختره صاف و ساده و صادقیه. مشکل منم همینه که این احمق خیلی صاف و ساده است. واسه همین گیره ولگردی مثل بیلو افتاده. حتی تو خواب شیخم رفته. همش به خاطر این شده. دختری نادون. به قول تو من یه آدم مکار، حیله‌گر، دروغگو و یه زن بی ارزشم. پس این چطور ممکنه که با حیله من عشق یه نفر اونقدر به جایگاه والایی برسه که حتی تو خواب یه روحانی بزرگم دیده بشه؟ چطور ممکنه ها؟ عشقای دروغی هیچ وقت به این جایگاه والا نمیرسه. وگرنه من شکست خورده و تنها نبودم. اگه بنیاد این وصلت عشقه، پس به این عشق احترام بذار. واسه همینه که میخوام از خونه نفرین شدت دور بمونه. اگه اینقدر پیوند پاکیه، پس بذار همونجا بمونه، اونجایی که خوابشو میبینم. حاج خانم همه این شرایطو به من گفته بودن. واسه همین اون واسه از بین بردن نفرین خونه من با جناب شیخ میان خونه من مجلس برکت ترتیب دادم. واسه همین اینجا اومدم که دعوت کنم و شما دوتا زودتر بیاین. من که اصلا تجربهشو ندارم. نمیخوام که تو پذیرایی جناب شیخ چیزی کم و کسر باشه. بفرما زنده داشت، این چای رو بخوریم، سردردتون بهتر میشه. وای خدا، وای بده من. میدونیم زنده داشت، غذای بیرون فقط واسه مهمونا سفارش دادن و شنیدم که برای جناب شیخ با دستای خودش نمیدونم چه چیزایی که میخواد بپسه. تو اونو نمیشناسی. اون خیلی زن حیله‌گریه، نقش بازی کردن و خیلی خوب بلده. قبلا ناز و غمزه، الان احترام دروغکی. اما من یه چیز رو نفهمیدم. جناب شیخ چطور حاضر شده که خونه این زن بدکاره بره؟ ممکنه اون زن یه ویژگی خاص داشته باشه. جناب شیخ که بالاخره خودشون میبینن، مگه نه؟ این حتما یه کاری کرده. حالا نگی نگفتی، این حتما یه کاری کرده. الکی بزرگا بهش توجه میکنن. خیلی خوب، بیخیال. شما چایتون رو بخورین و حاضر شین. نکنه میخواین اینجوری برین. من نمیرم. زنده داشت. ای بابا ببین مریضم، حال و روزمو ببین. مریضی که دست خود آدم نیست، نه؟ زنده داشت، این کارو نکنین. به خاطر نفرت از مهرنگار چرا دارین اعتقاد خودتون رو سست میکنین؟ هیچی نمیشه، بعداً صدقه میدم، تو نگران نباش. ولی من میگم شما باید برید. به همین بهونه کنار همدیگه دیده میشین. حالا خانواده دختر هر چقدرم که شرط بذارن، بازم باید آبروداری کنن، نه؟ من نمیخوام برم. تو میتونی بری و کنارشون بشینی، تمام.
مجلس امروز ما برای خداوند متعال و پیامبر عزیزمون حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و به اسامی پاک و زیبای اونا مزین بشه. ملکا، ذکر تو گویم که تو پاکی و خدایی، نروم جز به همان ره که تو همراه نمایی. حضرت شیخ، از شما درخواست دارم که شما دست دعاتون رو وسیله ای قرار بدین و این نظر ناچیز ما رو تا به درگاه خداوند و درگاه پیامبرانش برسانین. من هم یه خواهشی دارم حاج آقا. اگه شما لطف کرده و قبول کنین. این مشخصه که ما واسه زیبا ساختن این مجلس تصنیف‌های زیادی قراره بخونیم. اما من میخوام که از اول از همه کلام‌های زیبای شما رو به گوش زیبای خودتون برسونم. گلسوم، بخون عزیزم. گفتم دیگه عزیزم، بخون. الف لام شنبه تو که منو دیوونه کردی دختر. ببین اگه میدونستم اون دختر بیادب دیوونه عوضی وقتی بزرگ بشه انقدر قرار خوشگل بشه، از همون بچگی نازتو میکشیدم. باش دیگه بیشتر از این مزخرف نگو. به خدا راست میگم دختر، تو انقدر خوشگل شده بودی که انقدر ناز شده بودی که اصلا نمیتونستم بهت بگم. پس چی فکر کردی؟ من مثل تو همیشه مثل میمون میمونه هم؟ میمون؟ اوضاع من شده مثل سگ پیش اون داداش هارون و اون شیخت روز و شب دارم دم تکون میدم. فهمیدی؟ منم اینجا دارم هر روز به خاطرت کتک میخورم. وای، ایشالله دست مامانت بشکنه. در ضمن اون هارون که تو رو اذیتت نمیکنه نه؟ نه بیلو، داداش هارون خیلی خوبه، خیلی منو دوست هم داره. آها، آره میبینم، واسه همین ازم متنفره. نمیتونم بهت بگم که چه کاری با هم میکنه. منو بدجور کتکم زده دختر. وای خدا.
नजर कोई आवे ना अखियां नु नजर कोई आवे ना دیدی تیوی ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.